کودک یک و نیم ساله مهاجران تاجیک هنگام آبوزی در دریاچه در ولایت لنینگراد روسیه غرق شده است. داستانی ولایت لنینگراد خبر داد که این حادثه ناخوش شام 21 میلیون در دریای فیبین که در دهه فیب نویه کینگ سپ روی داده است. این دهه در 165 کیلومتری جنوب شرقی شهر سنت پتربورگ در نزدیکی ساحل بحر بالتیک جایگیر شده است. نشریه محلی گازتا SPB خبر داد که شام 21 میلیون تخمین ساعت 20:00 دقیقه کودک به سبب دور ماندن از مد توجه والدان به او افتاده است. مقامات حفظ حقوق به نظارت پدر و مادر را سبب روی دادن این حادثه ناخوش نامیدند. به پلیس خود پدر کودک خبر داده است. کارمندان پلیس وقتی به جای حادثه رسیدند طفل الکه جان داده بود. معاین کردند که کودک عمر نام داشته در یک عائله سرفرزند از تاجیکستان زندگی میکرد. این عائله هیچ مشکلی با اسناد بود و باش خود ندارند. مادر کودکان خانشین بوده، پدرشان باعث کفشرگر کار میکرده است. مقامات حفظ حقوق این قضیه را تحقیق دارند. مسئله کشودن یا نکشودن پرونده در رابطه به مرگ این کودک در دست بررسی است. هر سال در روسیه به علتهای گوناگون اساساً بر اثر حادثه‌های ناخوش تا 1000 نفر از مهاجران تاجیک از جمله 10 کودک میمیرند. چند روز پیش همسر یک مهاجر تاجیک را در نوسیبیرسک برای مرگ کودک 1.5 سالش به 8 ماه زندان محکوم کردند.